با سلام فراوان خدمت شما بینندگان گرامی برنامه دیالوگ. در این قسمت از برنامه دیالوگ در مورد بلوچستان با یکی از فعالینی که در عرصه مبارزات مدنی تونسته در این برهه زمانی واقعا کارهای مفید و مثمر ثمری رو از ایشون ببینیم. برای شناخت بیشتر در مورد بلوچستان در خدمت جناب آقای حبیب الله سربازی هستیم و میخواییم مسائل و مشکلات بلوچستان رو ایشون به طور مفصل برای شما بینندگان گرامی توضیح بدن. با درود فراوان خدمت جناب آقای سربازی. سلام و احترام دارم خدمت شما جناب مصطفی و بینندگان عزیز و ارجمندتون، مخصوصا کسانی که علاقمندن بیشتر از وضعیت بلوچستان بدونن و این برنامه رو دنبال بکنن، خصوصا تا آخرش. آقای حبیب الله سربازی گرامی، ابتدا میخواستم در مورد بلوچستان ایران یک توضیحاتی بفرمایید که شامل چه مناطقی هست و آیا بلوچستان فقط در ایران هست یا در کشورهای همجوار هم بلوچستان داریم و این تقسیمات چطوری بوده؟ بله، بلوچستان یک منطقه جغرافیایی وسیع هست که به نسبت وسعتش جمعیتش به اون اندازه نیست که وسعت داره. شکل گرفته از مناطق کوهستانی است، دشت و مناطق ساحلی و دریایی که بخش بسیار بزرگی از لحاظ ساحلی هم وجود داره. از تنگه هرمز شروع میشه تا بندر کراچی در پاکستان که بیش از 1000 کیلومتر تقریبا فقط مرز دریایی داره و در اقیانوس عمان قرار داره و دریای مکران که بعضاً به عنوان دریای عمان شناخته میشه. عرب‌ها اون رو دریای عمان صدا میزنن و بلوچ‌ها دریای مکران که یک منطقه بسیار تاریخی و قدیمی است. بلوچستان از بالا هم محدودش تا نهبندان هست و قندهار افغانستان و از سمت شرق هم تا سند پاکستان، یعنی یک منطقه بسیار وسیعی است که در 3 کشور پاکستان و ایران و افغانستان تقسیم شده. تقسیماتش هم برمیگرده به زمانی که برای انگلیس ابرقدرت دنیا بود، یکی از کشورهای قدرتمند بود، بلوک شرق هم شوروی بود، در حال تلاش بودند که نفوذ کسب کنند در منطقه‌های آسیایی. انگلیس برای اینکه هندوستان رو از دست نده یا جلوی نفوذ شوروی رو در هندوستان بگیره، مذاکراتی کرد با حکومت قاجار و حمله‌ای شکل دادن به منطقه بلوچستان توسط حکومت قاجار که اون زمان بلوچستان مستقل بود، توسط خانات کلات اداره میشد. حکام به نام خانات کلات، یعنی پایتخت بلوچستان کلات بود، شهری به نام کلات و بعضی هم بهش میگن قلات، یعنی هر دو شکل نوشته میشه که در از لحاظ جغرافیایی الان توی پاکستان میفته. به همین شکل حمله شد از طرف قاجاری ها به این منطقه، بسیاری از مردم رو در این منطقه کشتند و در نهایت در بمپور با سران طوایف یا حاکم بلوچستان برای مذاکره نشستند و نماینده انگلیسی ها هم که گلد اسمیت بود اونجا حضور داشت و فشار آوردن بر بلوچ ها که بالاخره این بخش از منطقه که تصرف شده تا کیچ که الان در پاکستان هست رو به ایران واگذار بکنن، که حکومت بلوچستان این موضوع رو قبول نکرد و حاضر بود که به جنگ تا آخرین لحظه و سرمشاران بلوچ در واقع همراهیش میکردن. به همین خاطر انگلستان برای اینکه این قائله رو دوباره ختم بده، خلاصش بکنه، مجبور کرد دولت قاجار رو که خب تا همینجا بس هست و شما شهر کیچ رو دیگه از نخواهید. از اونجا بود که بخش بلوچستان به 3 بخش در واقع تقسیم شد: بلوچستان شرقی که الان در پاکستان هست، بلوچستان غربی که در ایران واقع شده و بلوچستان شمالی که بعداً تقسیم شد بین افغانستان و ایران که مرز دیورند در واقع اون رو تقسیم کرد. یک مرزی هست گلد اسمیت درست کرده، یک مرزی هست دیورند هست که بین افغانستان و ایران و پاکستان شکل گرفته. با این 3 مرز ایجاد شدن این 3 مرز عملاً بلوچستان به 3 منطقه
تقسیم شد. بیش از 35 میلیون جمعیت الان ما حداقلش برای جا داریم. هیچ آمار مشخص رو هیچ کشوری مشخص اعلام نمیکنه، چون هر سه کشور عملاً سیاست بلوچ زدایی رو دارن، علیه بلوچ دارن کار میکنن و هیچ آمار مشخصی رو اعلام نمیکنن. ولی حداقل میشه گفت که در پاکستان، بلوچستان، ایالت بلوچستان پاکستان بیش از 20 میلیون جمعیت وجود داشته باشه که برخی اون رو 15 میلیون اعلام میکنن که آمار رسمی حکومتی است، ولی آمار به مراتب بیشتر از این هست. در شهر کراچی چندین میلیون بلوچ وجود داره که قبلا هم مرز بلوچستان تا اونجا بوده. اگر در این بخش هم سوال بیشتری هست من در خدمت. آقای حبیب‌الله سربازی، در مورد ایران، استان سیستان و بلوچستان چه قسمت‌های شامل بلوچستان هست و این سیستان کی به بلوچستان اضافه شد؟ سیستان هیچ وقت به بلوچستان اضافه نشده. سیستان یک منطقه‌ای هست از مناطق بلوچستان، مثل مکران. ببینید مناطق بلوچستان چند دسته هستند و به اسامی مختلف شناخته میشن. مثلا یک منطقه رو ما میگیم سرحد، یک منطقه رو میگیم مکران، یک منطقه رو میگیم سیستان. همه اینها بلوچ هستند، یعنی ساکنان این مناطق بلوچ هستند. و در کنار اون منطقه گیاوان زمین هست که جاسک سیری تا میناب هست، نزدیک منطقه بندرعباس، شهر بندرعباس تنگه هرمز. و در استان فعلی کرمان هم منطقه رودبار زمین هست، گنج و اسلام آباد و کهنوج و نرماشیر و مناطق اینها تا بم و شهر کرمان. این حوزه بلوچستان هست، یعنی اقلیم بلوچستان شناخته میشه که از نهبندان هم از شمال شامل میشه. یعنی بعداً در دوره پهلوی ها وقتی رضا شاه حکومت رو در دست گرفت، در سال 1307 یک حمله رو به منطقه بلوچستان کرد. در این مدت، در این دوره بلوچستان مستقل بود. حاکم منطقه دوست محمد خان بود بارکزهی که شهر پهره که بعداً دوست محمد خان اسمش رو به ایران شهر عوض کرد، نام تاریخیش رو کنار گذاشت، نام بلوچی و تاریخیش رو، و اسم ایران رو در واقع این منطقه مسجل کرد به نام ایران شهر. تا قبل از اون به هر حال این منطقه مستقل بود، یک زمانی شبه مستقل بود، خودمختار بود، ولی بعد از اون در آخرین دوره قاجاری ها کاملا مستقل شده بود. ولی پهلوی ها وقتی روی کار اومدن به این منطقه یورش بردن، منطقه رو گرفتن. در هیچ دوره از تاریخ بلوچستان، این منطقه‌ای که ما در موردش صحبت می‌کنیم، بلوچستان ایران یا بلوچستان غربی، هیچگاه شرایط اداره منطقه به این شکلی که ما در 90 سال اخیر دیدیم نبوده. یعنی تا این 90 سال اخیر که 90 اندی سال اخیر که پهلوی ها منطقه بلوچستان رو تحت تصرف خودشون درآوردن و حکومت مرکزی رو اونجا برا گذاشتن به این شیوهی که تمام سلطه به شکل کامل در دست فارس هاست و غیر بومی های بلوچ هست، در هیچ دوری از تاریخ به این شکل نبوده. یعنی الان هم نیروهای امنیتی، هم نیروهای انتظامی، هم ادارات دولتی، هم اداره کل منطقه و هم تقسیماتی که در اون صورت گرفته به نحوی هست که بلوچ هیچ گونه اختیار در اون نداره. اما در دوره قبل از پهلوی، حتی در دوره قاجاری ها، وقتی که حملاتی صورت میگرفت، بعد از اون برمیگشتن این منطقه رو به دست حکام منطقه میدادن که خودشون اداره میکردن. یعنی پلیسشون، امنیتشون، آموزششون، همه چیزشون در دست خودشون بود، مردم بلوچ بود. یعنی در 90 و اندی سال به این سمت سیستم اداره منطقه به طور کامل عوض شده. همونطور که در کردستان، در مثلا اهواز، در ترکمنها و غیره ما می‌بینیم که شیوه عوض شده، سیستم در واقع متمرکز شده. این سیستم متمرکز عملاً یک جو بسیار وحشتناک، امنیتی بد ایجاد کرده که بسیار استفاده شده. در مورد همین بلوچ ستیزی که شما به اون اشاره کردید که در بلوچستان ایران یا در بقیه کشورها هستش، این بلوچ ستیزی به چه مسئله‌ای برمیگرده؟ آیا چه مسائلی باعث شده که این کشورها بیان با بلوچ‌ها این برخورد رو بکنن از لحاظ سیاسی و همینطور امنیتی و اقتصادی؟ بلوچستان موقعیت بسیار استراتژیکی داره، نفت داره، گاز داره و از لحاظ سوق الجیشی هم بسیار منطقه مهمی هست. روی دو محور اساسی قرار گرفته. بندر تنگه هرمز از یک سمت به تنگه هرمز وصله که روبروش عمان هست و از سمت دیگه
به هر حال خلیج یا دریای اقیانوس هند وصل هست. یعنی تنها منطقه‌ای که الان ایران میتونه برای ترانزیت های بین المللی ازش استفاده بکنه همین منطقه هست که نزدیکترین جا به آبهای آزاد هست. در این حال یک منبع هیدرات گازی هم در این منطقه کشف شده که به قول رئیس اکتشافات نفت و گاز که سال 90 این رو اعلام علنیش کرد، در واقع تا قبل از اون کشف شده بود، گفت که به اندازه تمام ذخایر نفت و گاز ایران همین یک منبع هیدرات گازی که در نزدیک چابهار در واقع کشف شده ارزش داره. در کنار اون هم منبع نفت هست که همین الان پاکستان داره از شروع کرده با استخراجش، که عربستان هم در اونجا سرمایه‌گذاری کرده که پاکستان رو تبدیل میکنه به 10 کشور برتر تولید کننده نفت جهان. در این حال منابع و ذخایر مختلف دیگه‌ای که توی منطقه وجود دارن از مس و طلا و اورانیوم، حتی ما کوههای طلا در این منطقه داریم. حتی در منطقه شرقی بلوچستان شاید نصفی از بودجه کل کشور فقط از یک کوه طلا در میاد. این امکاناتی که برای موقعیتی که بلوچ‌ها دارند از لحاظ استراتژیکی، سوق‌الجیشی، اقتصادی، منافعی که برای حکومت‌ها میتونسته داشته باشه و به هر حال از اون طرف هم به افغانستان هم هست، از این طرف هم به پاکستان که به سمت هندوستان اون وقت وصل میشد، اینا همش شرایط رو ایجاد کرده بود. با توجه به اینکه پاپولیشن و جمعیت منطقه کم بود، همیشه مورد طمع همسایگان بوده. تلاششون بر این بوده که رو این منطقه تسلط پیدا بکنن تا بتونن از منابعش، ذخایرش و غیرش مورد استفاده قرار بدن. و الان هم که این برخورد رو دارن با مردم میکنن، به همین دلیل است یعنی اجازه نمیدن که مردم از لحاظ آموزشی قوی بشن، از لحاظ اقتصادی قوی بشن و از لحاظ اتحاد به یک نوع اتحاد سیاسی دست پیدا بکنن. میشه در اونها درگیری و طایفه گرایی و غیره ترویج داده میشه. سببش این است که مردم بلوچ به اون سطح از مبارزه نیان و نرسند که حق و حقوق خودشون رو مطالبه بکنن. به جد میتونم بگم که اگر ملت بلوچ به خودمختاری خودشون، استقلال خودشون، حتی فدرالیسمی که مطالبه ما در مبارزات سیاسی خودمون هست دست پیدا بکنن و اداره اقتصادی و سیاسی منطقه در دست خودشون باشه، شرایطی که با استخراج معادن، با اداره درست و شیوه درست میتونه در منطقه ایجاد بشه، مردم بلوچ رو از لحاظ رفاه از مردم قطر، سنگاپور، امارات و جای دیگه کمتر نخواهد کرد. سوال همینجاست. در حالی که شما اشاره فرمودید بلوچستان یک منطقه کاملا غنی هست از لحاظ اقتصادی، اما خب چرا حکومت نمیاد این درآمد سرشار رو بین مردم تقسیم بکنه؟ شما سالیانه که نگاه میکنید به اون آمار اقتصادی که در ایران خود رسانه‌های حکومت و خود مراکز آمار ایران اعلام میکنه، بلوچستان یکی از مناطق کاملا میتونیم بگیم تحت ستم هست از لحاظ اقتصادی و همینطور کاملا در فقر نگه داشته شده. چرا حاکمیت چه قبل و چه در حال حاضر نمیاد به این مناطق رسیدگی بکنه و حداقل قسمتی از این منابع سرشار، این اقتصاد و این درآمد رو برای خود مردم هزینه بکنه؟ جناب مصطفی، نه تنها این حکومت نمیخواد که منابع رو برای خود مردم بلوچ صرف بکنه، بلکه از تمدن علوی در سواحل مکران داره صحبت میکنه. تمدن فارسی و علوی در سواحل مکران از سال 91 طرح تصرف سواحل بلوچستان شروع شد با دستور مستقیم خامنه‌ای. آقای دریادار سیاری تو منطقه اومدن، گشت زدن، فرمانده ارتش بودن در اون دوره، نیرو دریایی ارتش، و طرح توسعه سواحل مکران رو با تأکید خامنه‌ای اونجا اعلام کردن به مردم و اومدن شروع کردن به فعالیت‌های خودشون. و آقای اکبر ترکان که مشاور ارشد آقای روحانی هم بود اعلام کرد که ما قصد داریم 5 میلیون جمعیت جدید در سواحل مکران اسکان بدیم، در سواحلی که همه اونها بلوچ هستن و سالها و قرنها در دست خود مردم بلوچ بوده. قصد دارن از مرکز کشور 5 میلیون جمعیت جدید رو با مشوق‌های لازمه به منطقه
بفرستن که عملا حتی از تمدن سازی صحبت کردن. یعنی آقای اکبر ترکان و برخی مسئولان دیگه از واژه تمدن سازی در این منطقه صحبت کردن. مسلما تمدن بلوچ‌ها نخواهد بود که ما در این منطقه مثل مناطق مثل تیز و جای دیگه داشتیم که خیلی هم تاریخی هستن، 3000 سال قبل از میلاد مسیح. این رو میخوان از بین ببرن، یه تمدن جدید بسازن. ما یعنی موضوع خیلی فراتر از اون سوالی است که شما دارید میپرسید، نه اینکه بخوان هزینه جدیدی بکنن برای مردم منطقه، بلکه دارن همون چیزی که دارند رو هم به شکل کامل ازشون میگیرن. و این هم برمیگرده به اینکه نگاه حکومت نگاه امنیتی است همیشه به ما، نگاه سلطه هست، نگاه شبه استعماری است. شما ببینید استعمار در کشورهای آفریقایی، انگلیس، نمیدونم بلژیک، فرانسه، نمیدونم هر کشور دیگه که در دوره استعمار وقتی که منطقه تصرف می‌کردن به چه شیوهی اون رو اداره می‌کردن. خود مردم منطقه به شکل کامل از تمام امکاناتی که در اون منطقه هست پس زده می‌شدن، به هیچ عنوان اجازه پیشرفت به اونها داده نمی‌شد. هر فعالیتی که می‌کردن چه سیاسی چه اقتصادی به در بسته می‌خورد و صرفاً اون کسانی که از جای دیگه، از منطقه دیگه، با لباس دیگه، با شیوه صحبت کردن دیگه، با فرهنگ دیگه و حتی مذهب دیگه اومدن به یک منطقه جدید، همون رو میخوان فرض واقع بکنن در منطقه. خب این شبه استعماری است که در منطقه داره اجرا میشه. و تا زمانی که این حکومت وجود داشته باشه و تا زمانی که این افراد در منطقه حضور داشته باشن، تصور این که ما بلوچستان رو به توسعه برسونیم، وضعیت مردم عوض بشه، یک خواب و محال است. من فقط گوشه‌ای از مشکلات مردم منطقه رو میخواد براتون شرح بدم. انسان اشکش جاری میشه. ما در هیچ وقتی آمارهایی رو که حکومت اعلام میکنه، من به بینندگان عزیزتون میگم، هیچ وقت اسم بلوچستان رو در بالای جدول و وسطش نگردید. یعنی بلافاصله شما برید آمار رو ته جدول رو نگاه بکنید، آخرین اسم نوشته سیستان و بلوچستان. و منطقه بلوچستان البته منطقه جنوب کرمان و شرق هرمزگان رو هم در بر میگیره. خیلی جالب است که شما این نکته رو براتون اشاره بکنم. یعنی بلوچستان رو رضا شاه به 3 استان تقسیم کرد بین کرمان و هرمزگان و سیستان بلوچستان. اسمش رو کرد که قبلا اسمش بود فقط بلوچستان، بعداً کرد بلوچستان و سیستان و بعد از اون اسمش رو در دوره جمهوری اسلامی ابتدای جمهوری اسلامی عوض کردن به سیستان و بلوچستان. و مهاجرانی که از مناطق دیگر، از قاین، از در دوره علم خان، در دوره قاجاری ها و بعد از اون در دوره پهلوی ها و بعد از اون در دوره جمهوری اسلامی در این منطقه اسکان دادن، اینها رو مسلط کردن بر جان، مال و زندگی مردم بلوچ در اون حوزه که همه چیز در دست اونهاست. یعنی نیروی انتظامی، نیروهای امنیتی و غیره که سرکوبگر هستن، اونها هستن. مردم بلوچی که هر روز کشته میشه، اتفاقا همه شلیکایی که میشه توسط اونها صورت میگیره بیشتر. یعنی همینایی هستن که خودشون الان دارن به نام بومی ذکر میکنن در حالی که مهاجر منطقه بودن. من میخوام این رو بهتون چند نمونه آمار رو بهتون ذکر میکنم. علی میار محمدزی نماینده زاهدان پارسال اعلام کرده بود، گفته بود که بیش از 80% مردم بلوچ زیر خط فقر زندگی میکنن. عین همین آمار رو دانیال محبی، استاندار سابق، هم اینا رو تو اینترنت سرچ بزنن حتما پیدا خواهید کرد. 80% مردم بلوچ زیر خط فقر هستن. یعنی استاندار همین رو اذعان کرده بود. در کنارش علی وسط هاشمی، استاندار سابق، اومده بود گفته بود که این آمار و ارقامی که در مورد بلوچستان داره اعلام میشه از طریق مدیریت‌های کل که در منطقه وجود دارن، همش دستکاری میشه. آمار بیکاری بیش از 50% هست. نماینده خاش، آقای پشنگ نماینده سابق، گفته بود که بیش از نیمی از دانش آموزان بلوچ هیچگاه به مرحله دانشگاه نمیرسن. یعنی قبل از اون ترک تحصیل میکنن. نیمی از دانش آموزان بلوچ. فقط ما همین الان بیش از 300,000 نفر بازمانده از تحصیل داریم، کسانی که اصلا جز اون دسته نیستن که بعدا برن ترک تحصیل بکنن، یعنی اصلا مدرسه نرفتن. شما یه 300-400,000 اول آمارش 500,000 اعلام کردن. ما جمعیت بلوچستان رو کلا میان میگن که 2,700,000 نفر. خیلی این نکته خیلی جای تأمل داره. اول اعلام کردن که جمعیت کل بلوچستان 2,700,000 نفر هست، سیستان و بلوچستان. از این 2,700,000 نفرش گفتن که 500,000 نفر دانش آموز، یعنی انگار که شما بگید 70-80% دانش آموزان میشن دیگه.
70% بازمانده از تحصیل هستن و واقعا هم همینطور بود. از تحصیل باز مانده بودن، یه درس یه کلاس خونده بودن یا اصلا نخونده بودن، درس و مدرسه رو ول کرده بودن. بعدن این آمار وحشتی در جامعه ده اینو سالهای بعد به شدت آوردنش پایین. الان اعلام میکنن که رسما 200,000 نفر فقط بازمانده از تحصیل داریم. بازم وحشتناک است، ولی آمار به مراتب بیشتر از این هست. بعد از این بازمانده از تحصیل نیمی از دانش آموزان خب تا دبیرستان اصلا نمیرسن، راهنمایی یا دبستان ترک تحصیل میکنن به دلیل فقر که خانواده ها نمیتونن و به دلیل نبودن امکانات آموزشی و به دلیل نبودن معلم. ما 8000 معلم فقط کم داریم برای اینکه به متوسط آموزشی سطح کشور برسیم. ما 12000 کلاس درس کم داریم که تازه به متوسط آموزشی مناطق دیگر کشور برسیم، حتی کردستان. یعنی ما از برای اینکه به متوسط این کردستان برسیم، کردستان در البته آذربایجان غربی از لحاظ بسیار پایین هست، بخوایم برسیم این حد رو، یعنی 8000 تا معلم دیگه باید بیان تا سر کار بکنیم تا به اون نقطه برسیم، نه به پیشرفت آموزشی بلکه به متوسط. شما این نیمی از دانش آموزان تازه خارج میشن، یه نیمی دیگه که اصلا نیومدن تو مدرسه، اون بخش کوچیکی که میمونه تو دانشگاه میرن، اون بخش هم یا نیمی از وسط دانشگاه ترک تحصیل میکنن یا اونایی که فارغ التحصیل میشن کاری ندارن که درس بخونن، مجبور میشن که رو به کار به سمت مرز بیارن. چون عملا هیچ کارخانه و کارگاه خاصی در من اونجا وجود نداره. کارهایی که مثلا شهرداری داره و نمیدونم اداره برق و آب و اینا خیلی محدود هستن، تعداد بسیار اندکی از مردم فقط سر کار میشن با اونها. یعنی مردم بیکار میمونن، مدرک لیسانس و فوق لیسانس دکتراشون گرفته، بیکار، نمیدونه چی کار بکنه. و یه بخششون هم که خب مسلما آزمون ها اونا رد میکنن برای اینکه سر کار قرار بگیرن. این بخشی که حالا بیکار مونده میگه من چیکار بکنم؟ زن میخواد، بچه میخواد، نمیدونم خرج میخواد، رو میکنه به سوختبری، رو میاره به سمت مرز. بله. مرز تنها جایی که یه منبع درآمد کوچیک خطرناک وجود داره. وقتی با پدر و مادرشون میان میگذارن، اونا میگن آقا ما سر سلامتی تو میخوایم، نیازی نیست کار بکنی، ولی که گرسنگی حرفا رو نمیشناسن. رو میارن به سمت مرز، سوختبری میکنن با مدرکای لیسانس و فوق لیسانس. با من خود من صحبت کردم، فوق لیسانس داشتن، مدیریت دولتی، سیاسی، غیره، اینا داشتن کار سوختبری میکردن. و همین افراد، دانشجویانی که مثلا برای خرج دانشگاهشون حتی دارن کار میکنن تو این مسیر، کشته میشن. توسط چه کسانی کشته میشن؟ توسط کسانی که بلوچ نیستن، غیر بلوچن، غیر منطقه هستن و میدونن یک سوال سربازی ببخشید. اونم این هستش که این ستمی که در بلوچستان هست، به هر حال این ستم هم ملی هست و هم مذهبی، درسته؟ چون بیشتر مردم منطقه اهل سنت هستند. بله، این کاملا درسته. ما هر دو ستم رو داریم. ما هر دو نوع ستم رو داریم. مردم منطقه اهل سنت هستند و هم بلوچ هستند. یعنی ما در حوزه ملی با تغییر بافت جمعیتی داریم، مبارزه جدی با تمام نمادهای ملی داریم. ما حتی قتل شعرامون رو داریم. در همین یک سال اخیر ما 2 نفر از شعرایمون که شعر سروده بودن، علیه سپاه یا مسائل ملی کار میکردن، ترور شدن و هیچ وقت هم قاتلانش پیدا نشدن. حذف نام بلوچستان رو به شکل عامدانه داریم، چه از سربرگ ادارات و چه از تابلوها. یعنی این تابلو ساختن سال گذشته، 2 سال قبل، توی زاهدان، مرکز بلوچستان تابلوی خیابونی نبود به نام بلوچستان، تا اینکه بالاخره با فشارهای زیاد یک خیابون رو به نام بلوچستان نامگذاری کردن. بلافاصله تندروها اومدن نام بلوچستان رو رنگ پاشی کردن. بعد از اون کسی کاری باشون نداشت، یعنی عکس‌ها فقط پخش شد، شورای شهر و فرمانداری و استانداری کسی پیگیری نکرد. اون تابلوها رو هم کشیدن و خارج کردن. چه کسانی این کارا رو میکنن؟ همون کسانی که بالاخره نمیخوان، یعنی انگار نام بلوچستان و بلوچ وحشت به جانشون میندازه، تا این اندازه دارن کینه‌توزی میکنن. و از اون طرف ممیزی و سانسور رسانه‌ای و غیره. یکی از مسائلی که به عنوان بلوچ ستیزی میشه بهش اشاره کرد در رسانه‌های جمهوری اسلامی ایران، همیشه اگر شما توجه فرموده باشید، هر وقت میخوان جرمی، جنایتی، مسائل مواد مخدر رو نسبت بدند، اون رو با لباس بلوچی نشون میدن. یعنی
همیشه بلوچ ها رو به یک نوعی نشون میدن که عامل بی‌ثباتی هستند، عامل جرم و جنایت هستند. اما ما همه میدونیم که در بلوچستان ظلمی حاکم هست که واقعاً به هیچ زبانی نمیشه اون رو توصیف کرد. من چند وقت پیش که از دوستان روزنامه‌نگار خودم در ایران سفری کرده بود به بلوچستان. بعد من از ایشون که در مورد بلوچستان سوال کردم، میگفت ستمی که اونجا هست رو شما باید برید ببینید، چون اگه من بگم باورتون نمیشه که هنوز روستاهایی هستن باید فرسنگ‌ها راه برن تا بتونن حتی آب آشامیدنی روزانه خودشون رو تأمین بکنند. ستم تا به این اندازه. کاملا درسته. ما بیش از 5000 روستا شاید داریم که این افراد برای تهیه آب شربشون کیلومترها راه طی میکنن و آبشون رو باز از هوتک ها برمیدارن. یعنی جایی درست کردن روی زمین اگر بارونی بباره آب بیاد اونجا جمع بشه، این آب رو هم حیوانات ازش استفاده میکنن، هم انسان ها میرن برمیدارن و ازش برای آب شرب استفاده میکنن که سبب بسیاری از بیماری های مختلفی شده. یعنی خیلی از بیماری هایی که در ایران ریشه‌کن شدن تو بلوچستان هنوز هم وجود دارن. مالاریا و تب‌های عجیب غریب غیره‌ای که از همین آب‌های آلوده هستن وجود دارن. روستایی هستن که اصلا آب ندارن. شما اسم توسعه رو میشنوید، یعنی پریروز فردار مارانی فرمانده سپاه بلوچستان که خودشون رو فرمانده سپاه جنوب شرق معرفی کردن، حتی نمیخوان اسم بلوچستان رو ذکر بکنن، گفته بود که ما 2000 اگر اشتباه نکنم 500 طرح محرومیت زدایی در بلوچستان در یک سال گذشته اجرا کردیم، به علاوه 750 فرد رو بهشون جهیزیه پرداخت کردیم. ما تحقیق کردیم در این موضوع، کاملا کذب و دروغ هست، همش پروپاگاندای رسانه‌ای است. سپاه تنها شغلی که به قول خودشون ایجاد کرده برای مردم همینه که هیچ شغلی برای مردم ایجاد نکرده و مردم رو مجبور کرده که صرفاً یا باید کار مرزی بکنن یا اینکه عضو سپاه بشن، سلاح به دست بگیرن و برای مثلا سپاه بجنگن. با کی؟ با خود بلوچ‌ها. یعنی تنها کاری که سپاه کرده همینه، یعنی این تفرقه ایجاد کردن. اون 750 جهیزیه‌ای که میگه ما توزیع کردیم، امروز یه نفر به من تماس گرفت گفت من اینا دروغ میگن، من خودم جزو اون کسانی هستم که رفتم جهیزیه رو پیگیریش کردم. رفتم برای گرفتن جهیزیه، به من گفتن که 3 میلیون باید بدید تا این جهیزیه بهتون بدیم. گفتم که مگه نگفتید اهدا؟ اصلا واژه اهدا استفاده کرده فرمانده کل فرمانده سپاه. میگه نه همچین چیزی نیست، میخواید بخواید، نمیخواید نخواید. میگه رفتم و برگشتم یه ماه بعد گفتم که خب حالا مجبورم اون جهیزیه رو با 3 میلیون حاضرم بپذیرم. گفتن نه الان شده 6 میلیون. یعنی اون طرحایی هم که اعلام میکنن همش کذب هست و دروغ هست. در مورد توسعه من اشاره کنم، 6 میلیون تومان رو طرف میتونه 6 میلیون تومان خودش بره در بازار تهیه بکنه. میگه این تهیه بکنه اون مبلغ نیست. در مورد توسعه من اجازه بدید من عذر میخوام جلوی کلامتون میگیرم. در مورد توسعه خیلی مهم هست که من خدمتتون به بینندگان عزیزتون اشاره موضوع رو بگم. به نام زیبای توسعه فقط در سواحل بلوچستان تصرف ایجاد کردن. تمام زمین‌های با ارزش به دلیل اینکه چابهار رو هندی‌ها سرمایه‌گذاری کلانی کرده بودن، این منطقه رو اجاره کرده بودن برای چند سال و بحث توسعه چابهار ایجاد شده بود و تنها بندری است و تنها نقطه‌ای است در ایران که از تحریم‌ها خارج شده. علت اینکه آمریکا چابهار رو از تحریم، بندر چابهار از تحریم خارج کرده به دلیل توافقاتی است که با هندوستان کرده. از هندوستان از اینجا استفاده میکنه برای اینکه نفوذ کسب بکنه در آسیای میانه و افغانستان کالاهاش رو بدل بکنه و پاکستان رو دور بزنه که از اونجا براش بسیار مشکل ایجاد کرده بودن. آمریکا میواسط توافق کرده که اسلحه‌های اون چیای نظامی اون بتونه رد و بدل بشه با کوشش هند به افغانستان. چشم‌پوشی کرده از تحریم چابهار. این چابهار شده نقطه‌ای در ایران که همه تجار که اقتصادشون با مشکل مواجه شده جذب بشن، بشه یک مشوق بسیار جذاب به سمت چابهار. اینا که اومدن تو منطقه، شما فکرشو بکنید هر روز شهرداری، اداره مسکن، شهر استانداری غیره، اینا درگیرن با مردم منطقه به شیوه ها و تاکتیک های مختلف برای اینکه زمین هاشون ازشون بگیرن و عملا این کارو کردن. اکثریت زمین ها رو یا سپاه یا دریابانی یا ارتش
یا غیر از اینها تجاری که غیر بومی هستند در سواحل بسیار ارزشمند تصرف کردن به نام توسعه. و خیلی جالب هست بدونید که 70% مردم چابهار حاشیه نشینن، 70%ش، و بیش از 80%ش زیر خط فقر دارن زندگی میکنن. نه بهداشت دارن، نه آموزش درستی دارن و نه کار و شغل درستی دارن. منطقه آزاد چابهار 30 سال هست تأسیس شده، 25 سال هست که به طور رسمی و خوب داره کار میکنه، اما منطقه آزاد چابهار نتونسته هیچ نفعی برای مردم بلوچ داشته باشه و حاشیه نشینی بیشتر شده، فقر در چابهار بیشتر شده و فقط شکم مسئولانی که در حوزه منطقه آزاد چابهار ویلاهای آنچنانی ساختن و غیر بومی هایی که از مناطق دیگر اومدن به اون منطقه، فقط اونا سیر شدن. این واقعیتی که در چابهار فعلی وجود داره. و حتی جاسکی که ما در مورد میخوایم صحبت بکنیم، اشاره بکنیم که بلوچستان هست، ما اقلیم بلوچستان رو خطاب میکنیم، گرچه الان در تقسیمات جزء هرمزگان قرارش دادن، که همین موشکی هم که حالا زدن به قول اونا چیه آمریکایی رو انداختن از کوه مبارک جاسک، خیلی نقطه استراتژیکی است در تنگه هرمز. مردمش از چابهار فقیرترن. تقسیمی که صورت گرفت به نام توسعه صورت گرفت. گفتن که خب این تقسیمات صورت میگیره به خاطر اینکه اونها از لحاظ جغرافیایی به مرکز نزدیکتر بشن و توسعه اونجا صورت بگیره. هیچ توسعه‌ای نتونه صورت نگیره، بلکه آقای کریمی مسئول مدیر کل آموزش پرورش جاسک میگه که وضعیت آموزشی جاسک از سیستان و بلوچستان به قول اونها بدتر هست. خب ما این از لحاظ آموزشی بهتون گفتم که وضعیت بلوچستان چطور است. خب اگر جاس رو بخوایم اشاره بکنیم، قلعه‌گنج رو، کهنوج رو، مناطقی که بلوچ در کرمان و هرمزگان کنونی هستن رو بخوایم صحبت بکنیم، وضعیتشون بدتر از ما اگر باشه در چه حالی هستن؟ این شرایطی که جمهوری اسلامی با نام توسعه بر ما ایجاد کرد، این توسعه فقط برای خودشون بوده. هر جا هم که اسم امنیت رو گرفتن فقط برای خودشون بوده. مردم منطقه امنیت ندارن. به خاطر فقر و به خاطر توزیع سلاح‌های سپاه در بین عشایر، درگیری‌های طایفه‌ای تقویت شده و سرقت‌های مسلحانه با پشتیبانی سپاه در صورت میگیره. ما همین اخیراً 2 تا روحانی اهل سنت ترور شدن سال قبل و فرد ترور کننده نامه‌هاش رو، اسنادش رو ما پیدا کردیم، رسما و منتشر کردیم که از وزارت اطلاعات و سپاه به اندازه یک جنگ اسلحه تحویل گرفته بودن و امضای وزارت اطلاعات و غیره روش هست و دادگاه هم روی این موضوع صحیح گذاشته و در عنوان وقتی که بازداشت شده بودن به خاطر شرارت‌های بسیاری که می‌کردن، در نهایت بازداشت شدن، اما با فشارهای ارگان‌های امنیتی آزاد شدن. همین 2 فرد در وسط شهر چابهار در جلوی درب دفتر امام جمعه 2 نفر از روحانی اهل سنت رو ترور کردن، اما بعد از بازداشتشون دوباره با فشار ارگان‌های امنیتی آزاد شدن. ما همین پدیده رو در سرتاسر بلوچستان داریم. یعنی کسانی که افراد نابکاری بودن، یعنی به عنوان راهزن دزدی می‌کردن، حالا انسان همه مثل هم نیستن، همه جا آدمای خوب و بد وجود داره، شناخته می‌شدن در یک منطقه‌ای، اونها رو سپاه جذب کرده، سلاح بهشون داده، کارت سپاه بهشون داده، کارت سلاح بهشون داده و این افراد به شکل سیستماتیکی دست به ناامنی میزنن بدون اینکه مورد مؤاخذه قرار بگیرن و حتی فعالان بلوچ رو حذف میکنن و همه این حذف‌های صورت میگیره به نام خود مردم بلوچ تموم میشه. بله ببخشید، به دلیل وقت کمی که ما داریم من مجبورم یک سوالی هست که برای من مهم هست و میدونم 100% برای بینندگان ما هم همینطور، اونم اون حرکت و جنبش مدنی هست که شما در بلوچستان شروع کردید. اگر به طور مختصر بفرمایید که این فکر چطور ابداع شد و در چه مرحله‌ای هست این حرکتی که شما شروع کردید؟ یه بک‌گراند قبل از اون اشاره بکنم. بلوچستان از لحاظ آزادی‌های سیاسی در بدترین وضعیت هست. هیچ حزبی وجود نداره، هیچ آزادی مدنی هم وجود نداره. در آخرین حرکت مدنی که در بلوچستان در داخل بلوچستان شکل گرفت آقای یعقوب میرنهاد بود. انجمن جوانان صدای عدالت رو تأسیس کرد و در مدت بسیار اندکی به خاطر اینکه هیچ حرکت دیگه نبود رشد کرد، 2000 نفر عضو پیدا کرد. بلافاصله حکومت ایشون رو بعد از اینکه جلساتی برگزار کرد به نام جوانان پرسشگر، مسئولان پاسخگو و مسئولان منطقه رو به چالش کشید، بازداشت شد به نام تروریست و همکاری با گروهک‌های مسلح.
همون تهمتی که به همه کسانی که بازداشت میکنن، حتی منی که به خاطر فعالیت مدنی بازداشت شدم، همین اتهام رو گرفتن و همه روزنامه‌نگاران فعالان. به هر حال این یک بک‌گراندی که خدمتتون عرض بکنم، هیچ نوع فعالیتی در داخل کشور برای جامعه مدنی و سیاسی وجود نداره. ما از حتی رسانه‌هایی که حتی رسانه وجود نداره، یعنی رسانه‌های بلوچستان بسیار محدود و ضعیف بودن. در خارج از کشور هم هیچ فعالیت منظم حقوق بشری هم شکل نگرفته بود به دلیل ترور فعالان سیاسی. ما یه بک‌گراند کاری حقوق بشری داریم که 5 سال در اون حوزه کار کردیم به نام کمپین فعالین بلوچ که بسیار جا افتاد در بین مردم. همه منابع خبری گزارشی خودشون از اونجا می‌گرفتن و فعالیت رسانه‌ای که داشتیم این زمینه یک اعتماد عمومی در بین مردم بلوچ رو نسبت به فعالیتایی که می‌کردیم کسب کرد، پیدا کرد. دی ماه 96 ما بالاخره این جو بدی که از لحاظ امنیتی سیاسی که من براتون از بلوچستان گفتم، این سبب اعتراضات بسیار زیادی در بین مردم بود، اما کسی جرأت این که اعتراضات خودش رو علنی بکنه نداشت، چون هر اعتراضی که صورت میگرفت بلافاصله سرکوب میشد و حتی اون فرد به زندان‌های سنگین محکوم میشد، مثل آقای سخیریگی و خیلی از افراد دیگه که به دلیل اینکه یک وبلاگ داشت 15 سال از حیات زندگی خودش رو محکوم به سجن شد، زندان شد و 10 سالش رو بدون حتی یک روز مرخصی در تبعید گذروند. این شرایط ما در جای دیگه کشور نداریم. این شد که ما برای اینکه اعتراضهای مختلفی که در سر تا سر بلوچستان وجود داره و یک نوع یأس و ناامیدی عملا در بین مردم شکل داده شده، سپاه پاسداران امنیت منطقه رو به دست داره، با مشت آهنین داره سرکوب میکنه مردم رو. هر نوع حرکتی که شکل گرفته همشون سرکوب شدن. آخرین حرکت‌های مسلحانه بودن که هنوزم برای وجود دارن. عبدالمالک ریگی رو سرکوب کردن. یه نوع یأس و ناامیدی در بین مردم شکل گرفته بود. ما کاری که در صحاب شروع کردیم، یه سیستم جدید رو آغاز کردیم با مجموعه از جوانان در دی ماه 96. در روزهای اولی که تظاهرات در تهران و مشهد که شکل گرفتن، ما روز دوم سوم بود که صحاب رو به نام سازمان هماهنگ کننده اعتراضات بلوچستان شکل دادیم. هدفمون هم این بود که اعتراضهایی که در گوشه کنار بلوچستان وجود داره و عینیت پیدا نمیکنه، ابراز وجود نمیکنه، همه بین اینها یک حلقه وصل باشیم، همه این اعتراضات رو به عینیت و به ظهور بیاریم، اونا رو رسانه‌ای هم بکنیم و بینشون سازماندهی ایجاد بکنیم و عملا در کار خودمون موفق شدیم. یعنی یه سیستمی رو ایجاد کردیم که مرکز در خارج از کشور هست بدون اینکه بدونن حذفش بکنن و واحدهای پراکنده‌ای که هر واحد از 3 تا 10 نفر تشکیل میشه و بدون اینکه با واحدی دیگر در ارتباط باشن، فقط در منطقه جغرافیایی که خودشون تعیین میکنن برای خودشون فعالیت خودشون رو انجام میدن. هر واحدی هم که با مشکل امنیتی مواجه بشه، واحد دیگه‌ای به خطر نمیفته. کما اینکه ما بسیار از نیروهامون در حال شعارنویسی، در حال پخش منشورات و غیره بازداشت شدن، اما به دلیل اینکه این حرکت حالت جنبشی داره و نه تشکیلاتی، حکومت نمیتونه اثبات بکنه که اینها جزوی از سازمان صحاب هستن، نمیتونه اونها رو بیش از 2-3 هفته بازداشت نگه داره. و آخرین بالاترین فردی که برای بازداشت نگه داشتن می‌خواد فشار بر من ایجاد بکنن، برادر من عبدالله بزرگزاده بود. 3 ماه 4 ماه بازداشت بود به خاطر اینکه تجمع بسیار مدنی کرده بودن. یعنی هیچ حرکتی رو ما اجازه ندادیم که از حالت مسالمت آمیز خارج بشه. تمام تظاهرات هایی که ما تنظیم کردیم در داخل بلوچستان، اعتصاب های کامیونداران، اعتصاب مغازه‌داران که در تاریخ بلوچستان بی سابقه بوده، اعتصاب در حوزه مغازه‌داران در سطح بسیار گسترده در داخل بلوچستان شکل بگیره که زاهدان، پهره، چابهار، نیکشهر که ما بهش میگیم گه، قصرقند، اعتصاب هایی صورت گرفت اونجا با همین شکل سازماندهی که ما کردیم. اینا بی سابقه بودن. این مسئله باعث شد که حتی تو رسانه‌های جمهوری اسلامی، یعنی داستان کل بلوچستان و سیستان، نمیدونم فرمانده سپاه، فرمانده کل کشور آقای پاکپور، فرمانده نیروی زمینی، وقتی اومده بودن حتی به این موضوع اشاره کردن و صحاب رو یک خطر برای منطقه دونستن یا گفتن که مردم اینا رو توجه بهشون نکنید، به سمتشون نرید، فراخوانشون توجه نکنید. و عملا ما دست سپاه رو برای اینکه حتی سرکوب ها به شکل به نام تروریست رو مردم شکل بگیره رو بستیم. اون یأس و ناامیدی که در میان مردم برای فعالیت بود رو شکستیم، مردم رو امیدوار کردیم به حرکت. بسیاری از جوانان، چه زن، چه مرد، دختر، پسر، رنگ فشاری برمی داشتن به
جان در دیوارها افتاده بودن، دولتی و حکومتی، و حتی در مواضعی افرادی که وقتی کشته بود. همین حرکت کاملا مسالمت آمیز و مدنی شما بود که باعث شد به جان شما سوء قصد بشه. 1 دقیقه ما بیشتر وقت نداریم که شما در مورد این سوء قصدی که به جانتون شد مختصر برای بینندگان بفرمایید. سپاه برای حذف سحاب هیچ راه چاره‌ای جز این ندید که مرکز رو حذف بکنه، چون واحدهایی که در داخل بودن پراکنده بودن، با هر بازداشتی امکان این که این حرکت رو بخوابونن وجود نداشت. به همین خاطر ما تهدیدهای بسیار زیاد در ماه‌های اخیر دریافت می‌کردیم، می‌کشیمش، فلانه امروز فردا زده میشه، فلانی حرفا، تا در نهایت این که رفت آمدهای زیادی که برای در اخیراً هم صورت گرفته بود به منزل ما و رفتن اینا، من باور ما برای این است که از اینجا ممکنه موقعیت ما رو شناسایی کرده باشن و شب هنگام بود وقتی من از سفر برگشته بودن به من حمله شد. ماشین سیاه رنگی با 2 نفر به من یورش بردن، قصد داشتن که منو به داخل ماشین هدایت بکنن که مردم منطقه به هر حال وقتی اومدن اینا دست از سر من برداشتن. این سوء قصد ما رو به این نقطه رسوند که امنیت خودمون رو، در واقع امنیت اون مرکز سحاب رو بیشتر حفظ بکنیم برای اینکه بتونیم تاثیرگذاری خودمون که در داخل بلوچستان کردیم رو حفظ بکنیم. گرچه ما این رو به برخی از مسئولانی که در منطقه بودن اونجا در این کشوری که ما حضور داریم اشاره کردیم، ولی اینها این مسئله رو پوشوندن. همین هم باعث شد که ما سعی کنیم موضوع رو بیشتر از اون که لازم هست رسانه‌ای نکنیم، در موردش صحبت نکنیم و الان هم خوشبختانه موقعیت و جام امن هست و جای نگرانی نیست. با سپاس فراوان از جناب آقای حبیب الله سربازی، فعال مدنی سرشناس بلوچستان که در برنامه دیالوگ با ما بودند. آقای سربازی گرامی، شما و همچنین بینندگان گرامی رو تا برنامه دیگر به خدای بزرگ می‌سپارم.